من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ای مؤمنان اتقوا الله از الله بترسید. اصول فوز اینجا بیان شده. این اصول فوز اول است، اصل اول است. اتقوا الله. دوم وابتغوا الیه الوسیله، بسوی الله وسیله بطلبید. این اصل فوز دوم هست، یعنی قرب خدا را حاصل کنید. سوم وجاهدوا فی سبیل الله، فی سبیله، در راه الله جهاد کنید. این اصل چندم هست؟ سوم هست. لعلکم تفلحون، ثمره اصول سگانه. لعلکم تفلحون، یقینا شما رستگار میشید، یقینا موفق میشید، رستگاری را خواهید دید. خب عنایت داشته باشید که اینجا خداوند سه چیز فرمود. یکی تقوا، یکی قرب خدا را حاصل کردن اما با توسل، و یکی جهاد در راه الله عزوجل. وابتغوا الیه الوسیله. وسیله چی هست؟ من بحث نسبتاً کوتاهی متوسطی انشاءالله در رابطه با وسیله میکنم. یکی از مسائل روز هم هست و انشاءالله سعی میشه که بدون افراط و تفریط باشه. بحث طوری باشه که هم رضایت خدا باشد و هم با دلائل باشد، بدون تعصب باشد. این نکته را هم خدمت شما عرض میکنم که همیشه ما باید عقاید خودمون را از قرآن و سنت بگیریم و تعصبات بیجا داشته نباشیم. اینجا وابتغوا الیه الوسیله، علامه آلوسی وسیله را تعریف می کند در روح المعانی. الوسیله هی فعیله بمعنى ما یتوسل به الى الله عز وجل، هر چیزی که انسان را برساند به خدای عز وجل، من فعل الطاعات و ترک السیئات، انسان را به خدا برساند، چه طاعتی باشد، عبادتی باشد، چه ترک گناه باشد، ترک السیئات. این وسیله هست که انسان را به خدای عزوجل میرسد. عیناً همین تعریف را امام نصفی رحمه الله در تفسیر مدارک، امام نصفی حنفی فرموده هی کل ما یتوسل به. وسیله میگویند هر چیزی که انسان او را به عنوان وسیله بگیرد، به او توسل بجوید. فاستعیرت لما یتوسل، اما اینجا
اینطور که وسیله میگه هر چیزی که انسان به وسیله او به جایی برسد. اما اینجا به صورت استعاره آورده شده لما یتوسل به الی الله تعالی، برای آن چیزی که وسیله رسیدن به خدا بشه، من فعل الطاعات و ترک السیئات، چه از فعل طاعات باشد و چه از ترک سیئات باشد. این عرض کنم که چی هست؟ تعریف خود وسیله هست. اما ما از این تعریف همین قد فهمیدیم که وسیله اون چیزی که ما را به خدا برساند، ما به او توسل بجوییم که به الله عزوجل ما را میرساند. اما اکنون اونهایی که ما را به خدا میرسانند و از قرآن و سنت ثابت هستند، اونا چی هستند؟ عرض کنم خدمت شما که اولین نکته در وسیله ایمان هست و اتباع رسول هست. انسان ایمان را و اتباع رسول را صلی الله علیه و سلم این را میتواند که به عنوان وسیله قرار بدهد و از این وسیله مناجات بکند، دعا بخواهد از خدای عزوجل. این در قرآن مجید هست. ربنا آمنا واتبعنا الرسول ربنا اننا سمعنا منادیا ينادي للإيمان ان آمنوا بربكم فآمنا، ان آمنوا بربكم فآمنا فاكتبنا مع الشاهدين. پس یقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين، یا اینکه فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سیئاتنا. ربنا آمنا واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين، اونجا از فاكتبنا مع الشاهدين. پروردگارا ما هم ایمان آوردیم هم رسول تو را اتباع کردیم. این وسیله بالایمان است. ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان، بار اله منادی ایمان را شنیدیم، ان آمنوا بربکم، ایمان به پروردگارتان بیاورید. لذا ما هم ایمان آوردیم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. مطالبات بعدی به توسل آنچه که قبلا ذکر میکنند. یا جای دیگه الله عزوجل میفرماید انه کان فریق من عبادی یقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین. گروهی از بندگان هستند که میگن ربنا آمنا فاغفر لنا. ببینید در این آیات شریفه چه چیزی به عنوان وسیله قرار گرفته؟ ایمان. لذا ما میتونیم اینجور دعا بکنیم که خدایا من به تو ایمان دارم، من به توحید تو اعتقاد و باور دارم. خدایا به خاطر این ایمان، به خاطر یکتاپرستی که در من هست و هیچ کسی را به غیر از تو نمی پرستم و به غیر از تو نمی خوانم، فریاد نمی زنم، مرا ببخش. پس ایمان چیزی هست که میشه به او وسیله گرفت. همچنین حواریین همین کردن. ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول. ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول. این نوع اول وسیله هست. نوع دوم وسیله به اسماء الهی و صفات الهی. الله می فرماید ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. با این اسماء حسنا شما خدا را بخوانید. یا لطیف الطف بنا،
یا رحمان ارحمنا. شما صفات الله را، اسماء زیبای الله را یاد میکنید. یا ارحم الراحمین ارحمنا، یا اکرم الاکرمین اکرمنا. لذا این صفات را شما به عنوان وسیله چی میکنید؟ ذکر میکنید و از الله عزوجل کمک میخواهید، از الله رحم میخواهید، از الله مغفرت میخواهید. یا غفور یا غفار الی آخره. این نوع دوم وسیله هست. سوم وسیله بالاعمال هست. ما بیاییم به وسیله اعمال خودمان اونها را قرار بدیم و توسل بجوییم. خدایا من فلان عمل خوب را انجام دادم، اون عمل به خاطر تو بود، به رضای تو بود. خدایا اگر اون عمل به خاطر تو بوده، اگر اون عمل مقبول هست، اگر در اون عمل اخلاص بوده، این مشکل من را حل بگردان. خب داستان 3 نفر که در غار گیر کردند معروف هست، در احادیث صحیح آمده که بعد از اینکه باران آمد و به غار پناه بردند و سنگ بزرگی از بالا غلتید و دهنه غار را بست، هر یکی به اعمال خودشون چی کردند؟ توسل جستند. چنانچه علامه آلوسی نوشته من هذا الباب حدیث الثلاثه، حدیث 3 نفر هم از همین باب هست. الذين اصابتهم المطر، 3 نفری که باران اونها را گرفت. فآووا الى الغار، به کجا پناه بردند؟ به غار. وانطبقت عليهم الصخره، صخره کاملا بر دهنه غار منطبق شد، بست. ثم دعوا الله باعمالهم الصالحه، خداوند را با اعمال صالحه فریاد زدند. ففرج عنهم. خب این که در کتاب های حدیث هست، در همه کتاب ها این توسل وجود دارد. پس توسل بالاعمال هم یکی از صورت های توسل جائز هست که ثابته. و 4مین وسیله به دعای صالحین هست. اما صالحین زنده احیا، وسیله به دعای صالحین که این نوع توسل هم ثابته. چنانچه رسول الله صلی الله علیه و سلم به سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه فرمود، زمانی که عمر میخواست به عمره بره، گفت یا اخی اشرکنا فی الدعاء ولا تنسانا، برادر ما را در دعا یاد کن، فراموش نکن. یا اینکه این هم ثابت است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود به حضرت عمر باز هم که هرگاه اویس قرنی را با فلان مشخصات دیدید که از یمن می آید، اونجا از او برای خود دعا بخواهید، او مستجاب الدعوات هست. پس این وسیله هست به دعای صالحین. خود رسول الله صلی الله علیه و سلم بر منبر نشسته بود، صحابی آمد گفت یا رسول الله همه جا قحط آمده، باران مدتی نمی بارد، گوسفندان هلاک شدند، مواشی از بین رفتند، زمین خشک شد، دعا بخواهید از خدای عزوجل که به ما باران بده. رسول الله صلی الله علیه وسلم بر همون منبر نشسته بود، دعا کردند. نماز تمام نشد که باران شروع به باریدن کرد. اینها همه توسل هستند به دعای زندگان که اینجا این نوع وسیله ها بدون اتفاق، بدون اختلاف، بالاتفاق اینها چی هستند؟ جائز و صحیح. اما یک وسیله هست، اون وسیله اختلافی را بعدا عرض می کنم. ما زیاد به طرف اختلافات
علاقه نداریم، بالخصوص اختلافاتی که علمای حق با هم اختلاف داشته باشند، اختلاف جزئی باشد. اون چیزی که ما بر او حساس هستیم اینه که صورتهایی که انسان را به شرک میرساند اون نوع صورتها نباید باشد و با شدت باید مورد رد قرار بگیرند. خب یکی از وسیله توسل به صالحی هست که اون خودش فوت کرده و انسان از قبرش و عرض کنم که ندا می کند، او را ندای غیر الله می کند، او را فریاد می زند و این را نوعی وسیله می داند. گرچه این ندای غیر الله هست ولی خب امروز بعضی مردم این را هم توسل می گوید. ما هم میگیم خب توسل. این نوع توسل هیچ کسی این را جایز قرار نداده که بگه مثلا یا فلان ادرکنی، یا فلان انصرنی، و بگه من دارم به فلانی وسیله میگیرم فلانی را. فلانی قدرتی ندارد، یا بر قبرش بره و بگوید که تو کمک کن، سفارش ما بکن پیش خدای عزوجل، بخواه برای ما فران مشکل را حل کند. وسیله از قبور، وسیله که در اون وسیله ندای غیر الله باشد، استمداد از غیر الله. خب کسی این توسل را می کند که معتقد است اون غیر خدا صدای من را می شنود، اون غیر خدا حاضر و ناظر هست، احوال من را می بیند. این نوع وسیله هیچ توجیهی ندارد و تفاوتی ندارد با آنچه که مشرکان مکه بتها را می خواندند. الله می فرماید ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. اینها را الله می فرماید به هیچ وجه شما نخوانید. ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم، اگر آنان را بخوانید دعای شما را اجابت نمی کنند، نمی شنوند اصلا. ولو سمعوا ما استجابوا لكم، اگر بشنوند اجابت نمی کنند، توانایی ندارند. و یوم القیامت یکفرون بشرککم، روز قیامت اونها با شرک شما، این را قرآن شرک میگوید، من نمیگم، انکار میکنند، کفر میکنند، میگه ما را نخوانده، ما خبر نداریم. لذا ندای غیر الله را وسیله گفتن اصلا درست نیست. وسیله چیز مشروعی هست، صورتهای مشروعی دارد، 4-5 صورت مشروع خدمت شما عرض کردم. و این نوع ندا، این نوع فریاد زدن و این را انسان توسل بگوید، توسل بالقبور، اینها درست نیست. اینها یا شرک یا مهم شرک هست و مسلمانان باید از اینها برحذر باشند. اما نوع دیگر از توسل، توسل به صالحی که خودش غائب هست، در مکان دوری هست یا فوت کرده، توسل به او هم درست نیست که توسل گیرنده معتقد باشد همینه که عرض کردم که او از توسل من اطلاع دارد، توسل من را میشنود. خب میشنود چون علم غیب دارد یا خبر دارد، به هر حال هر اعتقاد انسان داشته باشد. علامه آلوسی رحمه الله میفرماید الاستعانه بمخلوق، همین صورته استعانه به مخلوقی که وجعله وسیله بمعنى طلب الدعاء، انسان او را وسیله قرار بده به معنی طلب دعا، به معنی طلب الدعاء منه، لا شک فی جوازه، در جواز این
شکی نیست ان کان المطلوب منه حیا. این صورت اول را آورده، توسل به دعای صالحین زنده. لا شک فی جوازه ان کان المطلوب منه حیا. اما اذا کان المطلوب منه میتا او غائبا، اما اگر این کسی که شما توسل می جویید میت هست، مرده، او را صدا میزنی، یا اینکه غائب هست، فلا یستریب عالم انه غیر جائز. فلا یستریب عالم انه غیر جائز. هیچ عالمی شک ندارد که این نوع توسل جائز نیست. وانه من البدع التي لم يفعلها احد من السلف. این از بدعت هایی هست که هیچ یک از سلف انجام نداده. ولم يروى عن احد من الصحابه رضی الله عنهم. از صحابه هم روایت نشده. و هم احرص الناس على كل خیر. در حالی که صحابه بر هر خیر از همه انسان ها حریصتر بودند. پس روایت نشده که انه طلب من میت شیئا، یک صحابی بیاید از میتی چیزی بخواهد. این عبارت علامه آلوسی هست. پس ببینید عزیزان، در احادیث ثابت است که مردم در زمان حیات رسول الله صلی الله علیه و سلم می آمدند، از ایشان برای مقاصد مختلف طلب دعا می کردند. همین که الان حدیث را خدمت شما بیان کردم که برای باران صحابی آمد طلب دعا کرد. اما از احدی از صحابه رسول الله ثابت نیست که از رسول الله طلب دعای غائبانه بکند. صحابی در یمن باشد و طلب دعا بکند، در شام باشد و طلب دعا بکند، یا بر قبر رسول الله صلی الله علیه و سلم آمده و طلب دعا بکند. خب خیلی ها از این آیه استدلال میگیرند ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوک. اینها وقتی که بر خود ظلم میکردند، جاءوک، پیش شما می آمدند ای رسول الله، فاستغفر الله، از خدا معافی میخواستند، واستغفر لهم الرسول، رسول هم برای اونها مغفرت میخواست. خب میگه می آمدن پیش خدا، پیش رسول الله، لذا بره بر قبر رسول الله؟ نه خیر، مفهوم آیه این نیست. این ثابته که در زمان رسول الله تقاضای دعا شد، اما بعد از اون بر رسول الله بر قبر رسول الله آماده باشند، چنین چیزی نیست. خب اما اهل بدعت از این آیه استدلال میگیرند که میتوان بر قبر رسول الله یا بر قبر صالحین حاضر شد، اولیاء کرام، از اونها طلب دعا کرد، اونها را مخاطب کرد و وسیله بجوییم. از این آیه واستغفر لهم الرسول ما گفتیم این در رابطه با حیات رسول الله است. خب اکنون دلیل ببینید، پاسخ این استدلالشان اینه که هیچ کسی از صحابه رسول الله صلی الله علیه وسلم بعد از وفات رسول الله این کار را نکرد، در حالی که ما میدونیم که صحابه احرص الناس هستند. اکنون عبارت آلوسی را هم خواندیم که صحابه احرص الناس هستند. اگر این چیز ثابت بود، صحابه این کار را انجام میدادند، می آمدند از قبر رسول الله صلی الله علیه وسلم چی؟ استمداد میکردند. برای صحابه مشکل هم کم پیش نیامد، مشکلات هم زیاد بود. سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه واقعش معروفه. در یکی از سالها در زمان خلافت ایشون باران نیامد، قحط شد. حضرت عمر با صحابه میخواستند استسقا بکنند، نیامدند از رسول الله بر قبر رسول الله قرار نگرفتند، توسل نجستند، آمدند عموی رسول الله را بردند. چنانچه در روایت صحیح بخاری هست که رفتن بیرون شهر، عموی رسول الله را با جمعی از صحابه، این کلمات عمر فاروق است: اللهم انا كنا نتوسل الیک بنبیک
بار الها قبل از این ما وسیله می گرفتیم با نبی تو صلی الله علیه و سلم، فتسقینا، تو ما را آب می دادی. خب منظور توسل چی است؟ همون دعا، به دعای نبی که. اما اکنون و انا نتوسل الیک بعم نبیک، اکنون ما وسیله میگیریم به عم نبیت، فسقنا، ما را باران بده. اگر توسل به خود رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت بود، به قبر رسول الله بعد از وفات، قطعا حضرت عمر این کار را می کرد. این استدلال را علامه آلوسی نوشته: لو کان التوسل به علیه الصلاة والسلام بعد انتقاله من هذه الدار، اگر توسل به رسول الله بعد از انتقالشون از این دنیا جایز بود، لما عدلوا الى غیره، صحابه عدول نمی کردن پیش کسی از افراد بغیر از رسول الله نمی رفتن، مستقیم بر قبر رسول الله قرار می گرفتن. منظور از توسل حضرت عباس هم همین بود که حضرت عباس بیاید دعا بکند و صحابه آمین بکنند. چنانچه آلوسی نوشته: ان العباس کان یدعو، عباس عموی رسول الله است. ان العباس کان یدعو، عباس دعا می کرد. و هم یؤمنون لدعائه، صحابه همه آمین می گفتن حتی سقو، الله تعالی به اونها آب داد، باران داد. پس این توسل به دعایی که از صالحین هیچ اشکالی ندارد. اما توسل بالقبور، توسل بالاموات، این توسل ثبوتی ندارد. همچنین توسل به حق فلان، این را علما مکروه تحریمی گفتند. الهی به حق محمد و آل محمد. چرا؟ چون که هیچ کس اولا بر خداوند حقی ندارد که بر اساس اون حق توسل جست. خب شاید شما بگید که حقا علی المحسنین، حقا علینا نصر المؤمنین، در قرآن هم آمده. اون حق اونجا ما خواندیم حق تفضلی هست، خدا فضل میکند، میگه بر من شما دارید. خب بگیم حق تفضلی ما مراد میگیریم. باز هم ثبوت شرعی ندارد. ببینید یکی از دلائل باید دلیل قرآن سنت ثبوت شرعی داشته باشد تا اینکه ما به اونها توسل بجوییم. لذا توسل به حق هم ممنوع است، کراهت دارد. و همچنین توسل به ذوات و افراد هم از جمله توسل های ممنوع است. ببینید علامه آلوسی میگه: و انت تعلم ان الادعیه المأثوره عن اهل البیت الطاهرین، دعاهای مأثوره را نگاه بکن از اهل بیت پاک و غیرهم من الائمه، از بقیه ائمه، لیس فیها التوسل بالذات المکرمه صلی الله علیه و سلم. این دعاها را که از اسلاف نقل هستند، در اون دعاها توسل به ذات رسول الله حتی نیست. خب اما بعضی ها که قائل به توسل بالاموات هستند، دلائلی دارند که ما گرچه وقت ضیق است در این قسمت دلائل اونها را ذکر میکنیم. برای جواز توسل بعضی میگن که یک روایتی هست: جاء اعرابی الى قبر النبی صلی الله علیه و سلم، یک اعرابی آمد قبر رسول الله، فرما بنفسه، خودش را انداخت علی قبر النبی، فقال جئت لتستغفر لی، من آمدم ای رسول الله از خدا برای من مغفرت بطلبی. فنودی من القبر انه قد غفر لك،
از داخل قبر ندا آمد که بخشیده شدی. خب این روایتی هست. این روایت کجا هست؟ و معلوم میشه کجا هست. این روایت ما میگیم روایت صحیحی نیست، بلکه روایت موضوعی هست. موضوع کدوم روایت را میگند؟ اون که ساخته شده باشد، کسی دیگه روایت را درست کند. راوی که در این روایت وجود دارد هیثم ابن عدی طائی هست که محدثین او را کذاب و وضاع گفتند. تهذیب التهذیب میگه کان کذابا یضع الحدیث، کان کذابا یضع الحدیث، کذاب بود، حدیث وضع میکرد. این هیثم. یحیی ابن معین گفته درباره او کوفی لیس بثقة کان یکذب، این راوی کوفی هست، ثقه نیست، دروغ میگفت همیشه. امام ابو داود رحمه الله هم او را کذاب گفته. امام ابو حاتم رازی نسائی متروک الحدیث گفته و حاکم و احمد ذاهب الحدیث لقب دادند. لذا اینها همه این را کذاب و وضاع گفتند. چگونه از چنین روایت عقیده را میخواهید ثابت بکنی؟ خود توسل یکی از مسائل اعتقادی هست، نه اینکه بگیم فضیلتی هست. روایت دومی هست که بیشتر از این روایت استدلال گرفته میشه برای جواز توسل. هیثم ابن عدی طائی. روایت دوم در مستدرک حاکم هست در کتاب الدعاء از عثمان ابن حنیف که ان رجلا ضریر البصر، مردی چشمش نابینا بود، اتی النبی صلی الله علیه و سلم، پیش رسول الله آمد، اونجا گفت فقال ادعو الله ان یعافینی، دعا بکن که خدا مرا عافیت بده. بعدن آمد و این دعا را کرد، این ضریر البصر، اللهم انی اسألک و اتوجه الیک بنبیک صلی الله علیه و سلم نبی الرحمه، من به سوی تو متوجه میشم با نبیت که نبی الرحمه هست. لذا در این توسل به نبی آمده. ببینی حاکم نیشابور خودش این حدیث را صحیح گفته، علی شرط الشیخین یا علی شرط صحیحین گفته. این روایت میگه مربوط به حیات رسول الله هست. اینجا که حاکم روایت میکنه که من در زمان رسول الله، اما بیهقی و طبرانی این حدیث را میگه در زمان رسول الله نبود. در زمان رسول الله که بود چرا میگفتم اتوجه الیک بنبیک؟ بلکه شخصی برای مشکل خودش پیش عثمان ابن عفان آمد، حضرت عثمان توجه نکرد. بیهقی و طبرانی اینطور روایت میکنن، حضرت عثمان توجه نکرد، آخر پیش عثمان ابن حنیف آمدند، ملاقات کرد عثمان ابن حنیف را و مشکلش را گفت. عثمان ابن حنیف اون دعا را نشان داد. در این روایت آمده خدمت رسول الله نیامد که رسول الله اون دعا را نشان داده باشد. عثمان ابن حنیف اون دعا را به نابینا نشان داد، آموزش داد، تعلیم داد. لذا ببینید صحابی دعایی را نشان داده که در آن توسل به حضرت رسول صلی الله علیه وسلم است. خب از این حدیث معلوم میشه که جریان بعد از وفات رسول الله است. ببینید در تمام جوابش را عرض میکنم، در تمام طرق این حدیث هم شخصی هست به نام ابو جعفر مدائنی که امام ترمذی درباره ابو جعفر میگه هذا الحدیث لا نعرفه الا من هذا الوجه، این حدیث را نمیشناسیم مگر از طریق ابو جعفر مدائنی میشناسیم. من حدیث ابی جعفر میشناسیم. اما این ابو جعفر چه کسی هست؟ اکنون نظرات علما را من سریع میخوانم در رابطه با ابو جعفر مدائنی. شما اگر میخواستید بنویسید فقط نام علما را بنویسید که اینها درباره ابو جعفر نظر منفی دارند. امام مسلم رحمه الله ایشون را از واضعین و اختراع کنندگان حدیث مینامند.
چنانچه میگن در مقدمه صحیح مسلم است که عبدالله ابن مصور ابی جعفر المدائنی و غیره ممن اتهم بوضع الاحادیث و تولید الاخبار. ابو جعفر مدائنی از کسانی هست که متهم شده به وضع احادیث و تولید اخبار و احادیث را از خود تولید می کند. مقدمه صحیح مسلم. باز هم در صحیح مسلم است کلام حق بود، درست بود، ولی حدیث درست می کرد. ولیست من احادیث النبی صلی الله علیه وسلم کان یرویها عن النبی صلی الله علیه وسلم. باز هم مسلم. و امام نووی در شرح مسلم میگه امام ابو جعفر هذا هو عبدالله ابن مصور المدائنی ابو جعفر المدنی تقدم في اول الكتاب في الضعفاء الواضعین. در واضعین ضعفاء هست. همچنین عبارات بقیه علما. عبدالله ابن مصور ابن عون ابن جعفر ابن ابی طالب ابو جعفر الهاشمی المدائنی لیس بثقه. میزان الاعتدال میگه عن رقب ان عبدالله ابن مصور المدائنی وزع احادیث على رسول الله قال احمد ترکت انا احادیثه. امام احمد میگه من احادیثش را ترک کردم. و کان ابن مهدی لا یحدثنا عنه و قال النسائی و دارقطنی متروک. همه این را چی میگفتن؟ متروک. لذا با توجه به این نظریات علما چگونه این ابو جعفر مدائنی علی شرط شیخین است که خود شیخ مسلم اون را چی میکند؟ وزا کذاب واضع الحدیث می نامد. و این روایت از اون نوع روایت هایی هست که قابل اعتماد نیست. بیشتر این روایت را، بقیه روایت ها که من اون روایت ها را نقل نکردم، ذکر نکردم، در تفاسیر معتبر هستند این روایت ها. و همه روایت هایی که عرض کنم توسل بالاموات را ثابت می کنند این روایت ها قابل اعتماد نیستند. خب اما بگیم که از بعضی از صحابه هست اللهم انی اسألک بنبیک محمد صلی الله علیه و سلم. این دعا منظور از بنبیک چی هست؟ خب شاید در کلام تابعین این هم باشد، در دعای تابعین باشد. ما بهتره که این نوع دعاهایی که هستن توجیه بکنیم. چی بکنیم؟ توجیه بکنیم. اللهم انی اسألک بنبیک ای ایمانی بنبیک، ایمان من به نبی تو. خب این چه شد؟ توسل بالایمان شد. نه ای خدایا به خاطر ایمانی که من به نبی تو دارم وسیله میگیرم اون ایمانم را. یک کلماتی که امروز بین علماء ما مختلفی هستند، این کلمات مثلا به حرمت نبی، به جاه نبی، این کلمات را اگر کسی توسل کرد توجیه بکنیم بهتر است. مثل همین توجیه، ببینید به حرمت نبی اینطور توجیه بکنیم که خدایا به اون احترامی که من برای نبیت میگذارم، به اون جاهی و جایگاهی که من برای نبیت قائل هستم، خب این عمل شد، ایمان شد. نه اینطور توجیه بکنیم. خب احترامی که به رسول الله قائل هستم، ادبی که نسبت به رسول الله دارم، این از جمله اعمال من میشه، از این توسل بگیرم توجیهی دارد. ولی این کلمات که کلمات ذو وجهین هست، بهتر اینه که انسان این کلمات را استفاده نکنه. اگر کسی استفاده کرد، این را هم خدمت شما بگم که به حرمت نبی، به جاه نبی، بعضی اینجا هم تند میرن میگه اینا همه شرکند، این غلطه، این بی انصافی هست. خب خیلی از علما که ما قبولشان داریم هم اینها را میگند، علمایی که برای ما قابل قدر و احترام هستند، از علماء دیوبند حتی. لذا اونجا و کسی هم اینا را شرک نگفته. خب فوقش ثابت نشه، علما گفتن کراهت داره، چیزایی که ثابت نیستن کراهت داره، ولی توجیه
با این توجیهات درست هم میشه. ولی خدمت شما عرض بکنم که وقتی که ما صورتهای توسل جائز داریم، توسل بالایمان، توسل باسماء الحسنى، توسل به اعمال صالحه، توسل به عرض کنم دعای صالحین، وقتی که این همه توسل های جائز را داریم، چرا ما به سوی توسلی بریم که اون توسل چیه؟ توسل یا ناجائز هست یا اختلافی هست یا ذو وجهین هست. بنابراین احتیاط در اینه که ما توسلی را انتخاب بکنیم و توسلی را در دعای خودمون استفاده بکنیم که اون توسل در قرآن یا در حدیث برایش چی هست؟ دلیل محکمی برای جوازش هست. اما نه از این نوع احادیث ضعیف که راویان را همه غیر ثقه و وضاع و کذاب و از این نوع احادیث استدلال گرفتن، اونم در یک مسئله که مسئله اعتقادی هست، مسئله ایمانی هست، درست نیست. الله عزوجل همه ما را به اون راهی که راه سدید هست، راه درست هست، به اون راه ما را راهنمایی بفرماید. این بحث توسل هست، همین اندازه کافی هست و ان شاء الله شفاف هست. فقط این را هم خدمت شما عرض می کنم که در این باب افراط و تفریط نشه. بله، کسانی که توسلات شرک میکنن، بعضی این را توسل میگویند، ندای غیر الله میکنن، این را توسل میگویند، اینها درست نیست. اونجا ما به هر حال با توجه به رسالت توحیدی که داریم اونجا باید ما قاطع باشیم. لذا الله می فرماید یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله، به وسیله طاعات، به وسیله عبادات قرب خدا را حاصل کنید. و جاهدوا فی سبیله، و جهاد کنید در راه الله. لعلکم تفلحون، قطعا شما رستگار میشید. ان الذين كفروا لو ان لهم ما في الارض جميعا، تخویف اخروی. الله می فرماید به درستی کسانی که کفر کردند، لو ان لهم ما في الارض جميعا، اگر برای آنها باشد تمام خزائن زمین و مثله و مثل آن معه همراه او باشد، لیفتدوا به من عذاب یوم القیامه، تاکه آنها را فدیه بدهد از عذاب روز قیامت. ما تقبل منهم، از او پذیرفته نمیشه. ولهم عذاب علیم، ترقی، نه اینکه پذیرفته نمیشه بلکه برایش عذابی دردناک هست. یریدون ان یخرجوا من النار، الله می فرماید بعد از دخول جهنم، یریدون ان یخرجوا، میخواهند که خارج بشوند از آتش جهنم. اما و ما هم بخارجین منها، آنها خارج شونده نیستند از آن جهنم. ولهم عذاب مقیم، برای آنها عذابی دائمی هست، همیشه در عذاب خدا گرفتار هستند. والسارق والسارقة فاقطعوا ایدیهما، این متعلق به آیه ما قبل هست، درباره قطاع الطریق خواندیم. انما جزاء الذین یحاربون الله، اون سرقت کبرا هست، این سرقت صغرا هست. اون سرقت کبرا حدش هم کبیر بود، اگر در حد مال بود فقط دست و پا قطع می شدن، اینجا فقط دست، چون اونجا هم سرقت کرده هم وحشت ایجاد کرده. اما اینجا فقط مخفیانه. سرقت همونه که علی غفلت من صاحب المال چیکار میکند؟ مال را بالا میکشد، مال را میدزدد. این فقط ضرر مالی وارد کرده، نه خوف نه وحشت. لذا این حدش. الله میفرماید سارق چه مرد بود چه زن بود، فاقطعوا ایدیهما، دستشان را قطع کنید. جزاء بما کسبا، این جزای هست، جزای دنیوی هست به سبب آنچه که کسب کرده. نکالا من الله، عبرتی هست از جانب الله یا عقابی هست از جانب الله تعالی. والله عزیز حکیم، خداوند غالب هست، کارهاش با حکمت است، دستوراتش از روی غلبه و تسلط و حکیمانه. فمن تاب من بعد ظلمه و اصلح،
توبه سارق. اگر کسی توبه کرد، الله میفرماید هر کسی که توبه کرد من بعد ظلمه، بعد از ظلمش، بعد از سرقت، ثمره توبه، فان الله یتوب علیه، همانا الله بر او رجوع میکند. ان الله غفور رحیم، ثمره اصلاح، نتیجه اصلاح بدون شک خداوند غفور، بخشاینده و مهربان است. اکنون الله تعالی تأکید بر تعمیل می کند، یعنی انسان ببینید حرف شنوی از کسی باید داشته باشد که او قدرتی دارد. این ضمن این که تأکید بر تعمیل هست متعلق به لقد کفر الذین قالوا ان الله هو المسیح ابن مریم، در همین سوره شما خواندید. اونجا الله تعالی کفر مسیحیان را بیان فرمود. الله تعالی میگوید الان از دلیل توحید است، پادشاهی، ملک، اختیار، تصرف در دست الله است. کی را عبادت میکنی تو؟ الله میفرماید الم تر ان الله له ملک السماوات والارض، آیا خبر داری، میبینی که همانا برای الله است، له فقط برای او، پادشاهی آسمان ها و زمین، مختار کل او هست، یعذب من یشاء، هر کسی را که بخواهد عذاب میده، و یغفر لمن یشاء، هر کسی را که بخواهد مغفرت میکند، والله علی کل شیء قدیر، خداوند بر هر چیز توانا هست، نه عیسی و مادرش. لذا آن ذاتی که پادشاهی مطلق دارد، از اون ذات شما چی داشته باشید؟ حرف شنوی. یا ایها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر. ببینید تا اینجا بخش اول سوره بود و از یا ایها الرسول بخش دوم سوره هست، بیشتر اونجا مضمون جهاد بود. اکنون اینجا مضمون چی هست؟ زجر بر منافقین و یهود، اهل کتاب، و تسلی برای رسول الله صلی الله علیه و تا آخر سوره بیشتر سلسله زجرها هست که اینها هر بار بهانه می کنند. البته شاه ولی الله، من سخن شاه ولی الله رحمه الله را قبلا هم برای شما نقل کردم، به خاطر اینکه آیات بروزتر بشه، شاه ولی الله رحمه الله می فرماید که هرگاه شما نمونه های منافقین را میخواهید ببینید، افرادی که بیدین هستند از سرمایه داران، اینها را و همچنین حکام بیدین نگاه بکنید، صفات نفاق را در اونها میبینید. و هرگاه میخواهید که صفات علماء یهود را که تحریف کردند، لذا علماء سوی این امت را هم ببینید. الله میفرماید یا ایها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، ای رسول الله صلی الله علیه و سلم شما را غمگین نکند کسانی که یسارعون فی الکفر، کسانی که به سوی کفر با سرعت می روند. اینا کی هستند؟ اول منافقین. من الذين قالوا آمنا بافواههم ولم تؤمن قلوبهم، کسانی که میگویند ما ایمان داریم، به زبانشان میگویند اما دلشان ایمان ندارد. ولم تؤمن قلوبهم، ظاهرشان مؤمن است، از ته دل با کفار هستند، با کفار دوستی دارند، با اونها محبت دارند، با اونها نشست و برخاست دارند. و همچنین من الذين هادوا، کسانی که یهودی شدند، سماعون للکذب، کسانی هستند که دروغ را زیاد گوش می کنند، همیشه پیش ملاهای یهودی می روند، دروغ تحویل می دهند. این صفات نسبت به رسول الله میگه صدق نمی کند، علائم رسول الله در تورات نیست. سماعون لقوم آخرین، اینها سماعون هستند یعنی جاسوس. سماع میگن به کثرت گوش کننده. علامه آلوسی میگه والمراد انهم عیون علیه الصلاة والسلام، اینا جاسوس هایی هستند
بر علیه رسول الله، لأولئک القوم، برای قومشان، اون یهودی های، اون آخوندهای گنده گنده ای که اینجا نمیتونستن بیاین، اخبار را برای اونها می بردند. این عرض کنم که نوچه ملاهای یهود می آمدن، شرکت می کردند. الله می فرماید سماعون لقوم آخرین، اینها تجسس می کنند، گوش می کنند و می برند به احبار و رهبان یهود می رسانند. قوم آخرینی که لم یأتوک صفت قوم آخرین هست. الله می فرماید یحرفون الکلمه من بعد مواضعه، اینها کلمات الله را، کلم یعنی کلام الله، تورات، تحریف کردن کلام الله را من بعد مواضعه، من بعد مواضع، از بعد از مواضعش. یعنی چه؟ یعنی کلماتی که در مواضع کلام الله بود، در جاهای مختلف کلام الله بود، اونها را تحریف کردن. به طور مثال ای وضع الجلد مکان الرجم، تفسیر کبیر میگه در کلام خدا در تورات چی بود؟ رجم و سنگسار کردن بر زانیه بود. این آخوند یهودی آمده چی میبیند؟ اون کسی که دزدی کرده دختر یکی از اشراف است، ببخشید، اون کسی که زنا کرده دختر یکی از اشراف است، چیکار میکند؟ به جای رجم میگه در دین ما جلد هست، شلاق زدن است، ضرب شلاق است. این چیه؟ این تحریف کلام الله. یقولون ان اوتیتم هذا فخذوا، اون ملاها از اونجا که اینا را فرستادن پیش رسول الله، چون در تورات راهی ندیدن، گفتن شما برید پیش پیغمبر ببین شاید اونجا، چون که هر جا می دیدند احکام قرآن نسبت به احکام تورات چی هستند؟ سبکتر هستند. لذا گفتن شما ببینید اگر همین جلد و شلاق را به شما پیشنهاد کردن بگیرید، غیر از این نه، بگید نه ما میریم به کتاب خودمون عمل میکنیم. اون ملاهای یهودی اینها را فرستادن، ملاهای کوچکتر را. بله، الله می فرماید که یقولون، میگویند ان اوتیتم هذا، اگر این حکم به شما داده شد، شما داده شدید این حکم، فخذوه، بگیرید، و ان لم تؤتوه فاحذروا، اگر این حکم داده نشدید فاحذروا، اجتناب بکنید. یعنی چه؟ ان المحرفین والقائلین هم القوم الاخرون، اینایی که تحریف کردند و این سخن را گفتند همون قوم آخرون بودند که پیش رسول الله نیامدند. یقولون لاتباعهم السماعین لهم، این اتباعی که گوش بودند و حرفها را منتقل می کردند، اینها را می گفتند شما برید. الله اینجا قانون خودش را میگه. الله میگه اینها درست عالم هستند، حافظ توراتند، اما گمراه شدند. و من یرید الله فتنته، هر کسی که الله فتنه او را اراده بکند، فتنته ای اضلاله، هر کسی که الله گمراهی او را بخواهد، فلن تملک له من الله شیئا، هرگز ای رسول الله تو مالک نیستی برای او از عذاب الله چیزی، تو نمیتوانی حتی او را نفع برسانی. قل لا املک لکم ضرا ولا نفعا، ای رسول الله اعلام بکن من مالک ضرر و نفع نیستم. لذا اینایی که خدا گمراه کرده از دست توی رسول الله کاری برایشون صادر نیست، مختار کل نیستی. اولئک الذین لم یرد الله ان یطهر قلوبهم، الله این حکم خصوصی برای این دسته از علماء محرفین هست، بسبب تحریف اینها از هدایت محروم شدند. الله می فرماید اینهایی که لم یرد الله نمی خواهد ان یطهر قلوبهم، دلهاشان را پاک بگرداند، لهم فی الدنیا خزی، ثمره دنیوی برای آنان در دنیا رسوایی هست و ثمره اخروی، ولهم فی الاخرة عذاب عظیم، برای آنان در آخرت عذابی بس بزرگ هست، در آخرت عذابی بسیار بزرگ. سماعون للكذب اکالون للسحت،
این سماعون بدل سماعون اولی هست. اون سماعونی که جاسوسی میکنن پیش ملاهای بزرگ یهود اخبار را میبرند، اینها کسانی هستند که الله میگوید سماعون للکذب، گوششان همیشه دروغ میشنود و شکمشان همیشه حرام میخورد. اکالون للسحت، مال حرام میخورند. مال حرام چی؟ مال رشوه، مال حرام نذر لغیر الله، مالی که برای در راه شرک اون صدقه میشه. لذا الله میفرماید فإن جاءوك فاحكم بينهم او اعرض عنهم. ای رسول الله اگر پیش شما آمدند، فاحكم بینهم، شما قضاوت بکن بین آنها. با چی؟ با رجم. او اعرض عنهم، اختیار، یا از آنان اعراض کن، یا از آنان اعراض کن. و این تعرض عنهم، اگر شما اعراض کنید یعنی اختیار دوم را بگیرید، فلن یضروک شیئا، اینها هرگز به تو ضرری نمیرسانند. ان الله يحب المقسطین. و این حکمت، اما اگر فیصله کردی، فاحکم بینهم بالقسط، به قسط و به انصاف فیصله کن، یعنی طبق قانون شرعی، برای اونها لحاظ نکن. ان الله يحب المقسطین، خداوند انصاف کنندگان را دوست دارد. ببینید اینجا حضرت شیخ رحمه الله تفسیرش با عامه مفسرین فرق دارد. عموم مفسرین همین را میگفتند که عرض کردم. اینجا خداوند به رسول الله صلی الله علیه وسلم اختیار داده، دوست داری برای اونها فیصله کن، دوست نداری فیصله نکن، اختیار. اما اگر فیصله کردی اختیار نداری که غیر از دستور شرعی فیصله دیگری بکنی. اگر فیصله کردی فقط فیصله خدا، فقط فیصله خدا. پس این اختیار برای چی بود؟ برای فیصله بود. بقیه مفسرین چی میگفتند؟ اعرض، یعنی اعرض عن الحکم. اما شیخ میگه این اعراض عن الحکم نیست، اعراض عن الحکم نیست. چرا؟ چون ببین اگر رسول الله بگه من فیصله نمی کنم، مگر ضرری خواهد داشت برای رسول الله؟ خطری دارد؟ شاید در صورت فیصله کردن خطری باشد، ولی بگه من فیصله نمی کنم، خطری ندارد و فیصله نمی کن. اگر فیصله بکند باید اون زانیه را رجم بکند، اینجا خطر دارد. پس فیصله کردن خطر دارد، فیصله نکردن خطر ندارد. اعرض عن الحکم، این خطری ندارد. چطور خدا میگه فلن یضروک شیئا؟ به این خاطر حضرت شیخ رحمه الله می فرماید این اعرض عن الحکم نیست، اعرض عن القاء العهد. ای رسول الله وقتی که پیش شما می آیند، فاحکم بینهم، بین اونها فیصله بکن، یا اینکه حکم خدا را قبول ندارن، اعرض عنهم، اون عهد و پیمانی که با اونها داری، میثاقی که داری، بگو از این به بعد پیمان بی پیمان، شما حکم خدا را که قبول نمی کنید. خب ببین پیمان را که بشکنی خطر هست، درسته؟ اونها یه وقتی نجنگند، الله می فرماید و این تعرض عنهم فلن یضروک شیئا، هیچ غلطی نمیتونن بکنند، هرگز ضرری به شما وارد نمی کنند. لذا میگه ای ان لم یسلموا حکمک، ببینید ان احکم بینهم بما انزل الله. اما و این لم یسلموا حکمک، حکم تو را ای رسول الله تسلیم نکردن، فاعرض عنهم و عن معاهدتهم، از عهد و پیمان اعراض کن، بگو دیگه ما با شما پیمان نداریم. و قل لهم نحن نقاتل معکم، شما که حکم خدا را اجرا نمی کنید، رسول الله حاکم هست،
حاکم باید چیکار بکند؟ حاکم از طرف الله است، حاکم مدینه است، باید حکم خدا را اجرا بکند. شما که حکم خدا را اجرا نمی کنید ما با شما می جنگیم. نحن نقاتل معکم، به این معنا هست. و ان تعرض عنهم، نه اینکه اعراض از حکم از فیصله، بلکه اگر ای رسول الله پیمان را به هم زدی هیچ کاری اونها نمی توانند بکنن. فلن یضروک شیئا. اما اگر اونها برای فیصله تو راضی بودن حکم خدا را و دستور شرع را اجرا کن. و کیف یحکمونک و عندهم التورات. اظهار تعجب. الله می فرماید آنها چگونه شما را حکم قرار میدهند در حالی که و عندهم التورات، نزد آنها تورات هست، فیها حکم الله، در آن تورات تمام حدود الهی هست. ثم یتولون من بعد ذلك. الله می فرماید این تعجب دوم، سپس آنها تولی می کنند، پشت می دهند. شما را میگن فیصله کن، بعدم به فیصله شما هم پشت می دهند. و ما اولئک بالمؤمنین، اینها مؤمنین نیستند اعتقادا. خب اینا که مؤمن نبودن، یهودی بودند. منظور این نیست، اینه که حتی به همون تورات خودشان هم ایمان ندارند، نه اینکه به شما ایمان ندارند. و ما اولئک بالمؤمنین معنی چی هست؟ به دین یهود هم ایمان ندارند. و ما اولئک بالمؤمنین بشیء من کتاب الله تعالی. علامه قاضی ثناء الله در تفسیر مظهری میگه و ما اولئک بالمؤمنین بشیء من کتاب الله تعالی لا بالتورات، نه به تورات، و الا یعمل بها. اگر به تورات ایمان داشتن عمل به تورات میکردند. تورات حکم رجم داده. و آمنوا بما یصدقه، ایمان می آوردن به اون چیزی که تورات تصدیق می کند. تورات کی را تصدیق می کند؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم را. و یوافقه، و اون چیزی که موافق تورات رسول الله است. ولا بکتابک، نه به تورات ایمان دارم و نه به کتاب شما. تفسیر مظهری. صدق الله العظیم. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين